سلام بیننده های عزیز، امیدوارم که جور و صحتمند باشید. در هر کجا که هستین خوشحال باشین. عید شما مبارک، روزه نماز شما قبول. انشالله که یک عید خوش کنار فامیل خود داشته باشین. و دوستان گرامی، ما امروز کسته کم کریم رول آماده کرده بودم، ایرم خواستم امرای شما شیر کنم. و دوستان گرامی، امروز خواستم خود را معرفی کنم امرای شما. لطفا ویدیوی من تا آخر ببینین، تا آخر خود را معرفی منم. و بیننده های عزیز، تشکری منم از تک تک شما که مرا حمایت منین، مرا سپورت منین. و دوستان گرامی، میبینین که ما کریم رول، کلچه، کیک اینا رو هم میگیر در خانه آماده منم. بسیار مزدار میه. شما مگه دوست داشتین اگه خوشم آمد آماده کنین در خانه. و بیننده های عزیز، این کریم رول که آماده شد، بعد از اون میتونین از خلال پیسته کسته ای را در سرش تزیین کنین یا شکر، هر چیز که دوست داشتین میتونین شما تزیین کنین. ای بسیار همطور دیزاین چی خوب شما نه. و دوستان نازنین، میگنین که اینجا کریم رول که جور کردین آماده کنین. با زردی تخم مرغ را میتونین دستش بزنین. ای باز خوش رنگ مونه. این کریم رول وقت زیاد نمیگیره، بسیار آسان است. یک دوست عزیز از ما خواهش کرد، ما را برای زو آماده کردم. ای از ما خمیر آماده گرفتم. خمیر آماده پستری است که در الدی و کولس و الورس هر جایی پیدا میشه. اگه خواستین آماده کنین وقت نمیگیره، بسیار آسان است. و اگر از خمیر دیگه باز ما دیگه ویدیو آماده منم انشاءالله بخیر بزودی تیار منم، باز بلدش میلم. این موضوع خاطر آماده کردم مهدی بسیم کسی خوش داره. امروز میخواست برای ما آماده کرد، از ما گرفتم باشه خود را معرفی کنم، یک روزه دیدیم بکنم باید شما. و انشاءالله که خوشم باید، خوشم آمد. لطفا چینل ما سبسکرایب کنین، لایک کنین و با دوستای خم شریک کنین. بیننده های عزیز، یعنی
از این رولا ما استفاده منم. این کسا میتونین از بنین یا از هر جایی میتونین بگیرین. این قسم رقم در هر سایز پیدا میشه. میتونین برایدین بودن چیم به اندازه خود این کات کنین برابر. بعد از این میبینین که ما بروغن چرب منم یا میتونین در ورق هم رو پیش کنین. ارخم خاصی میتونین این رو کنین چون خمیر نزدیک نچسبه. دمی اندازه باشد میبینید. و دوستای نازنین میبینین من زی پوف پسری از این دخانه بود. از این خواستم آماده کدم. این آسان ها وقت نمیگیره. شما که خواستید نزی آماده کنین یک دفعه امتحان کنین. انشالله که خوشی باید. این از فریزر باید یک ساعت پیش باید بود کنین که خمیر یک شاوش نه. بعد از اون کسته کم نازک کنین. باز میبینین دیگه آماده کنین دوستان گرامی. لطفاً ویدیو داخل ببینین. بیننده های عزیز این قسمی را آماده کنین. بازیر کسته پخته کنین. داشت بلین به درجه 180 و به مدتی تقریبا 10-15 دقیقه. باز میبینین که می رنگ تغییر کرد، گلدن رنگ شد. بعد از او میتونین این بکشین. بازی را بانین که یخ شد. بازی را از این برکنید ما بین چی از من لورا. بعد از اون ما کستم کریم شم کسته آماده گرفتم. وقت نداشتم، امروز عید بوده، باز دیگه کار زیاد داشتم. باز ما اینزی کریمش آماده از کلس گرفتم. ای آسان است، فقط داخلش پر منم. شما مگه خواستین نمی قسم آماده کنین
و دوستان گرامی ویدیویم تمام شد. داخل ببینین دیگه. من خود معرفی شما مرا بشناسین که من کی هستم. سلام دوستای عزیز، امیدوارم که جور و صحتمند باشید. من میخواستم امروز خود را معرفی کنم بلکه شما. اسم من ملیکه است. من مدتی 5-6 ساله که در استرالیا زندگی میکنم و 3 تا اولاد دارم. بچه کلانم صنف 6 مکتب است دیگه. یعنی فرزانه است. فرزانه سلام بگو. سلام. دیگه محمد معراج بچه ریزیم است 2 ساله. دیگه شما تشکری منم، ایدای شما مبارک منم. امروز خواست ویدیوی ما داری پرده ازی بود که با بیم همراه شما گپ دیم، عید مبارکی کنم، خودم معرفی کنم دیگه. ایدای شما مبارک، روزه و نماز شما قبول. انشالله که یک عید خوش کنار فامیلتان داشته باشین و هر روز شما عید باشد، زندگیشم گل و گلزار باشد. خدا کنه که هیچ مشکلات در زندگیشم نباشد. و دوستای عزیز تشکر از تک تک شما که مرا حمایت کنین تا این دم و از شما امیدوارم که مرا تنها نگذارین، حمایت کنین دیگه. دوستای عزیز تشکریم از کامنت‌های شما، از سپورت شما. و کسا ما در پاکستان زندگی کردم تقریبا کلان شدم. درسم همونج خواندم کم و بیش، نه که تمام کرده باشم. کسایی که مرا میشناسه، ما در مکتب پامیر خواندم، صنفای ما دوستای ما باز در کمین بینوسه و در کورسم در انگلیسی را مکتب در کورس لندن خواندم و دیگه امی قدر دیگه. دوستا از شما تشکری منم که مرا حمایت کردین، مرا سپورت کردین. بازم از شما خواهش نم که مرا امی تا حمایت کرده بارین و دیگه. هدف از من از چینل جور کرده می بود که ما کوشش نیم چیزای ساده را که مثلا در خانه آماده نم روزمره اینا را بگذارم در خدمت شما، یا خدمت شونه یک سرگرمیش بلکه خودم و مو مثلا چیزای راحت آدم بیتنه در خانه آماده کنه دیگه. امی دیگه. دوستای عزیز تشکر دیگه از تک تک شما. امیدوارم که جور و صحتمند باشین دیگه. نظرهای نیک شما را خواهش نم که بلدیم بگیم.